یکی از ابتکاری ترین و جذاب ترین بخش‌های کاوش مریخ علاوه بر مریخ نورد استقامت هلیکوپتر نبوغه. علیرغم سادگی ظاهری اون، این هلیکوپتر کوچک محصول همکاری دانش و مهندسی بسیار پیچیده است. به دلیل اتمسفر ضعیف مریخ نسبت به زمین که تنها 1% اتمسفر زمینه، تیغه‌های هلیکوپتر باید با سرعت بالایی بچرخند و وزنش هم باید بسیار سبک باشه. بعد از فرود مریخ نورد، اولین کاری که استقامت و هلیکوپتر باید انجام بدن، یافتن مکان مناسب برای رهاسازی هلیکوپتر بر روی سطح مریخه. مکان رهاسازی اون باید کاملاً مسطح باشه تا پایه‌های کربنی اون بتونن بدنه اون رو حدود 13 سانتی متر از سطح دور نگه دارن. محل رهاسازی در واقع تنها محدوده یا فرودگاه برخاست و فرود هلیکوپتر خواهد بود با ابعاد 10x10 تحت عنوان هلیپد. سطح نورد استقامت باید حدود 50 متر از لبه محدوده هلیپد، جایی که محافظ ضد ضربه اون رو رها کرده، فاصله بگیره. بعد از رهاسازی هلیکوپتر در مرکز محدوده هلیپد، مریخ نورد این بار 100 متر از اون فاصله خواهد گرفت. گرچه باتری‌های هلیکوپتر تا حدودی قبل از پرتاب به مریخ شارژ شدن، ولی هلیکوپتر با کمک پنل‌های خورشیدی شروع به شارژ مجدد باتری‌های خودش میکنه و نهایتاً شروع به بررسی کارکرد صحیح سیستم‌های خودش میکنه. سیستم روتورهای نبوغ از 4 تیغه کربنی تشکیل شده که درون 2 تا روتر 1.5 متری در جهت مخالف همدیگه قرار گرفتن که با سرعت تقریباً 40 بار در ثانیه میچرخند. نه تنها وزن هلیکوپتر باید بسیار سبک باشه، بلکه تیغه ها هم باید با سرعت زیادی بچرخند. اما نباید خیلی سریع بچرخند، چرا که اگه این سرعت ادامه داشته باشه، تیغه ها به سرعت 1 ماخ میرسند. در حالی که این تیغه ها به سرعت مافوق صوت تمایل پیدا میکنن، اما سرعت تیغه های نبوغ نباید به سرعت صوت یا نزدیکای اون برسه، چرا که دچار تلاطم میشه، اما به هر حال به سرعتی کمتر از 0.7 ماخ میرسن. ناسا همچنین نگران جریان لغزشی تیغه های بالگرد که در اثر خم شدن تیغه های روتور در بالا و پایین صفحه چرخش ایجاد میشه. جو زمین به طور معمول میتونه جریان لغزشی تیغه ها رو از بین ببره، اما در جو مریخ امکان همچین چیزی وجود نداره. یک تیغه معمولی و سنتی میتونه به راحتی باعث از هم پاشیدن بالگرد بشه. بنابراین تیغه های نبوغ ضمن اینکه باید کاملا چفت و محکم باشن، باید بسیار سبک، سریع و دارای گستردگی مناسب باشن تا بتونن به راحتی از پس اتمسفر مریخ بر بیان. تیغه ها از ترکیب پوسته فیبر کربن با یک هسته از جنس فوم ساخته شدن. کنترل پرواز از یک جفت دیسک چرخشی استفاده میکنه. دیسک‌های تیتانیومی توسط 3 فرمانیار که با استفاده از میله‌هایی به روتور وصلن و به دکل روتور محکم بسته شده کنترل میشن. این 3 فرمانیار زاویه روتورها را تغییر میده و جهت حرکت بالگرد رو کنترل میکنه. از اونجایی که چگالی اتمسفر مریخ تنها 1% اتمسفر زمینه، روتورهای اون باید همواره به صورت توربو عمل کنن تا بالا بمونه. هلیکوپتر نبوغ از 6 باتری لیتیومی تغذیه میکنه که در طول روز به وسیله پنل‌های خورشیدی شارژ میشن که در بالای بدنه هلیکوپتر قرار دارن. این پنل‌های خورشیدی مخصوص مریخ طراحی شدن و میتونن طی یک روز مریخی هر 6 باتری هلیکوپتر رو به طور کامل شارژ کنن. انرژی ذخیره شده بعداً برای گرم نگه داشتن سیستم در طول شب، ارتباطات و همچنین برای عملیات پرواز هلیکوپتر در طول روز استفاده خواهد شد. حدود 1/3 برق ذخیره شده برای گرم نگه داشتن هلیکوپتر و 1/3 دیگه هم برای سیستم‌های الکترونیکی، ارتباطاتی و دوربین‌های تصویر برداری و مابقی انرژی هم که حدود 350 وات هستش که برای پرواز 90 ثانیه‌ای اون استفاده خواهد شد. جعبه مربع شکلی که در قسمت بالای پایه‌ها قرار گرفته به جعبه الکترونیکی گرم کننده هلیکوپتر معروفه. این بخش از ترکیبی از رشته‌های نازک گرم کننده و یک لایه نازک از عایق پلیامی تشکیل شده که به خوبی گرما را جذب
و مانع از هدر رفتن گرمای درون جعبه به اتمسفر مریخ میشه. تقریباً در حد و اندازه های یه جعبه دستمال کاغذیه. قطعات الکترونیکی جهت کنترل هلیکوپتر که شامل کامپیوترها، باتریها، سنسورهای دوربینها و سیستم ناوبری، گرم کننده ها، ارتفاع سنجها و سخت افزارهای مخابراتی همگی درون این جعبه مدیریت حرارتی قرار دارند. کامپیوتر اصلی نبوغ دارای یک پردازنده کوالکام اسنپدراگون 801 با CPU مرکزی 4 هسته‌ای، GPU و پردازنده سیگنال تصویر 5.5 مگاپیکسلی هستش. کامپیوتر نبوغ با استفاده از ویژگی‌های جغرافیایی سطح مریخ که با دوربین ردیابی میشه، پروازش رو کنترل میکنه. خود تراشه هم با سایر تراشه‌های اسنپدراگون که در گوشی‌های هوشمند، هلیشات‌ها و ربات‌ها استفاده میشه، تفاوت چندانی نداره. هلیکوپتر نبوغ از یک ارتفاع سنج لیزری دارمین لیدار برای سنجش ارتفاع هلیکوپتر با زمین و همچنین یک شیب سنج برای زمانی که هلیکوپتر نسبت به سطح زمین کج شده استفاده میکنه. هدایت پرواز به عنوان یک سری ایستگاه‌های بین راهی در زمین برنامه‌ریزی شده. وقتی ناسا به هلیکوپتر دستور پرواز میده، نرم افزار هدایت کنترل هلیکوپتر رو به دست میگیره و فرود برخاست در نقطه بعدی رو به دست میگیره. این یعنی پرواز از قبل به طور خاصی برنامه‌ریزی شده و نبوغ تقریباً نیمه مستقل عمل میکنه، نه به صورت کاملا مستقل. هنگام پرواز، سیستم هدایت از ثابت ماندن هلیکوپتر در مدار در شرایط محیطی مریخ مثل بادهای مریخی و همچنین سالم بودن سنسورها و تهیه اطلاعات دقیق اطمینان حاصل میکنه. هلیکوپتر از سیستم عامل لینوکس استفاده میکنه و این اولین باره که لینوکس در مریخ به پرواز در میاد. چند تا دوربین پیچیده روی هلیکوپتر نصب هستند، از جمله یک دوربین مناسب و رنگی برای تصویر برداری از سطح مریخ و یک دوربین رو به پایین 9 مگاپیکسلی سیاه و سفید در انتهای بدنه تلسکوپ برای ترابری. از دوربین سیاه و سفید برای پی بردن مقدار حرکت جانبی هلیکوپتر استفاده میشه و با کمک واحد اندازه‌گیری اینرسی اطلاعاتی رو در خصوص میزان انحراف، چرخش و اوج هلیکوپتر مخابره میکنه. این دوربین به این علت سیاه و سفیده چرا که راحت‌تر میتوان مکان دقیق فرود هلیکوپتر رو مشاهده کرد. همچنین یک دوربین رنگی 13 مگاپیکسلی در یکی از لبه‌های پایین بدنه قرار داره که بسیار شبیه به دوربین گوشی‌های موبایله. در طول پرواز، هلیکوپتر با استقامت در تماس خواهد بود و اطلاعات تصویری رو به استقامت مخابره و بعداً توسط استقامت به زمین ارسال میشه. آنتن‌های بزرگ DSN ناسا اطلاعات رو به صورت مستقیم یا با کمک مدارگرد از استقامت دریافت میکنن و دستورات لازم رو مستقیم به استقامت یا مدارگرد و سپس برای مریخگرد ارسال میکنن. هلیکوپتر نمیتونه مستقیم با زمین ارتباط داشته باشه، بلکه برای رد و بدل کردن اطلاعات از طریق ایستگاه پایه‌ای هلیکوپتر با استقامت ارتباط برقرار میکنه. ایستگاه پایه‌ای هلیکوپتر در قسمت کناری و داخل مریخ نورد استقامت قرار گرفته که در اینجا در قسمت بالای جعبه طلایی رنگ مشاهده می‌کنید. ارتباطات با هلیکوپتر از طریق یک اتصال رادیویی زیگبی با چیپست بیش از 900 مگاهرتز سایفلکس نصب شده در مریخ نورد و هلیکوپتر صورت خواهد گرفت. اولین پرواز هلیکوپتر نبوغ برای 11 قبل از ظهر به وقت محلی مریخ برنامه‌ریزی شده، زمانی که انتظار میره وزش باد نسبتاً آرام و گرمای لازم بعد از یک شب سرد و نور کافی برای انجام پرواز در اختیار هلیکوپتر قرار میده. اطلاعات لازم در خصوص وضعیت وزش باد از طریق سیستم مدار به هلیکوپتر مخابره خواهد شد. اگه شرایط مهیا باشه، تیغه‌های هلیکوپتر به صورت آزمایشی با سرعت پایین‌تر به چرخش در میاد و با رسیدن فرمان از سوی استقامت اولین پرواز برنامه‌ریزی شده شروع خواهد شد و هلیکوپتر با سرعت 1 متر بر ثانیه و تقریباً تا 3 متر ارتفاع خواهد گرفت و بعد از 30 ثانیه معلق بودن با همان سرعت پایین میاد تا بر سطح مریخ فرود بیاد. در پرواز آزمایشی دوم، هلیکوپتر تا 16 فوت ارتفاع خواهد گرفت و بعد از چند فوت پرواز افقی دوباره در محدوده پرواز فرود خواهد آمد
پرواز آزمایشی سوم در واقع توانایی هلیکوپتر در پروازی سریعتر و مسافتی دورتر تقریباً به اندازه 150 متر تست خواهد شد. پروازهای آزمایشی چهارم و پنجم به اطلاعات به دست اومده از 3 پرواز قبلی بستگی داره. پروازهای اولیه میتونن اطلاعات خوبی در خصوص تغییر ارتفاع، مسافت، زمان پرواز در روز، پرواز در بادهای متفاوت مریخی و سایر توانایی‌های نبوغ بهمون ارائه بدن.